الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. برنامه امروزمون هم با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز هر جا که هستید براتون اوقات خوبی رو آرزو میکنم و اما موضوعی که امروز میخوایم بحث کنیم در برنامه امروز این هست که خطاهای رایجی که در حج اتفاق میافتد داشتیم اون رو میگفتیم در هفته قبل و امروز هم ادامه اونه. عرض کردم که خیلی هستن که کوتاهی میکنن، بی توجهن به قضیه محظورات و ممنوعات حج. چیزایی که ممنوع در حج اینا هستن. یکی گرفتن ناخن هست. بعضی عادت کردن به اینکه با دندونشون ناخنشون میچینن، یا کسی که موش رو میکشه، حالا موی ریش رو میکشه میکنه، عادت کرده و اینولای دندونش میذاره، یا خانمی که هی با موهاش بازی میکنه و موش رو میکشه، یا آقایی که با موش بازی میکنه اون رو میکشه. عمدن چیدن ناخن، گرفتن مو از بدن شرعاً جزو ممنوعات و محظورات احرام هست و نباید این کارو بکنید. خداوند در قرآن کریم می‌فرماید ولا تحلقوا رؤوسکم حتی یبلغ الهدی محله، و سرتون رو نباید بتراشید تا زمانی که قربانیتون رو ذبح میکنید. یعنی کی؟ یعنی بعد از اینکه حجتون دیگه تموم شده، رفتید اومدید، بعد از اینکه از عرفات برمیگردید، از مزدلفه برمیگردید، صبح روز دهم روز عید، در اون روز هست که قربانیتون رو تقدیم میکنید، رمی جمرات میکنید و میتونید موی سرتون رو بتراشید یا کوتاه کنید. بعدش هم میرید طواف افاضه. در اون حالت درسته. پیامبرم فرمود لا یلبس المحرم العمائم ولا السراویل. ببینید پوشیدن لباس احرام، گرفتن مو و ناخن و اینا گفتم ممنوعه. پوشیدن لباس هم ممنوعه. لباسی که دوخته شده یعنی چی؟ یعنی لباسی که به قالب بدنتون هست، حتی اگر دوخته هم نشده باشه. مثلا لباسایی که با دستگاه‌های حالا از پلاستیک میسازن یا از هر چی میسازن، قالب میدن، درست میکنه بدون اینکه خیاط این کارو کرده باشه، به شکل همش متصل به همه. لباسای پلاستیکی که برای بارون برای اینها سرشون میکنن و در قالب بدن دست داره، بدن داره، این بهش میگن لباسی که دوخته شده. به این معنی نیست که واقعا خیاطی شده، به این معنی نیست که در قالب بدنه. یا 2 تا پا داره جای باب میپوشی و این میشه قالب بدن. اینها شرعا حرامه. فقط باید 2 تا تک پارچه استفاده میکنی. یکیشون لنگ، دیگری میشه ردا و ازار میشه. ازار همون لنگه و ردا رو شونه ها میندازی. این 2 تا تیکه پارچه از حالا از هر پارچه هم باشه ممنوع نیست. حالا لباسای احرام هم معروفه، هم میدونید احرام چیه و اصل اینو بپوشی. اما حق نداری کلاه بپوشی، حق نداری جوراب بپوشی، حق نداری شروال یا پیرهن بپوشی. اینا همه ممنوعه. فرمود عمامه نزنید، شروال نپوشید، لباس نپوشید. اینها بر محرم همش ممنوعات هستند. و در احادیث دیگه بحث است که جزو ممنوعات دیگه کندن درخت هست در حرم. گیاهان رو نکنید. نباید این گیاهانی که خودرو هستند رو نکنید، نه اون گیاهانی که کاشته شده برای استفاده کردن مثل سبزیجاتی که هست اینا کاشته شدن برای این اشکال نداره، یا درو کردن گندم اگه گندمی کاشته اینا عادیه. ولی اما گیاهانی که خودرو هستند، شما میرید در منی، در عرفات، در همه اینا در احرام هستید، کندن گیاهانی که در منی هست، کندن گیاهانی که در عرفات هست شرعا حرامه و ممنوعه. درختان رو شکوندن، قطع کردن حرامه. کشتن شکار یعنی شکار کردن حرامه. فرق نمیکنه هر حیوانی باشه، چه حلال گوشت چه حرام گوشت. هر حیوانی رو بکشید حرامه، مگر حیواناتی که مؤذی هستن مثل مار، مثل عقرب، اینا رو میتونید بکشید چون دفع ضرر میکنید. در غیر این صورت اگه اینها رو مرتکب شدید، حجتون باید حتما یک قربانی بدید و باید فدیه‌اش رو بدید و سخت میشه بر شما. آگاهی از این مسائل مهمه. نقطه مهمی که مردم اثر ناآگاهی یا نمیدونن یا اینکه درش خیلی سستی انجام میدن، مسئله استفاده کردن از مواد خوشبو هست، یعنی عطر زدن به بدنتون یا از صابون‌های معطر استفاده کردن. اشکال نداره شما استحمام کنید در ایام احرام، اشکال نداره از صابون هم استفاده کنید، ولی نه صابون معطر.
نباید از صابون‌های معطر استفاده کنید. از صابون‌هایی که طبیعیاً و معطر نیستن استفاده میکنید. وقتی که میگم معطر یعنی فرقی نمیکنه شما اون رو از ریحان و گل‌های طبیعی ساخته باشید یا از عطورات غیر صناعی، هر دوش معطره. باید از صابون که بوی معمولی خودشو داره، نه موادی بهش اضافه نشده که معطر باشه. اشکال نداره از خمیر دندان استفاده کنید، به شرطی که معطر نباشه. از معطرش استفاده نکنید، از اونها استفاده کنید که خوشبو نیستند. این از جمله قضایایی هست که باید مواظب باشید و حتما دوری ازش بکنید و سستی کردن از این خطاهای رایج این هست که سستی در این موضوع میشه. و موضوع بعدی که وجود داره، خیلی وقتا هست که تهاون و کوتاهی کردن در حجاب هست. خانم ها خیلی مواقع هست حج میرن اما خیلی بی‌توجهن به حجابشون یا آرایش میکنن در وقت حج و این شرعاً آرایش کردن در هر وقت دیگری برای اینکه نامحرم شما رو میبینه حرامه، چه اینکه برسه به ایام حج. در ایام حج آرایش کردن برای خانم ها ممنوعه و همچنین مسئله حجاب. نباید تهاون و سستی در این موضوع کرد. بعضی از فقها معتقدند که حتی در حج هم ستر صورت واجبه، گرچه بنده معتقدم که دست و صورت همونطوری که پیامبر فرمود زنان دستکش نپوشند و صورتشون را هم نپوشانند. و اما حدیثی هست که این حدیث رو بعضی از اهل علم دلیل قرار دادند. میگه ام المؤمنین عایشه میگه کانت الرکبان یمرون بنا و نحن مع رسول الله صلی الله علیه وسلم محرمات فاذا حاذوا بنا استلت احدانا جلبابها من رأسها على وجهها فاذا جاوزونا کشفنا. این رو امام احمد روایت کرده، ابو داود، و حدیث هم حسن هست. وقتی میگیم حدیث حسن هست درجهش از صحیح کمتره ولی باطل نیست، ضعیف نیست. بین ضعیف و بین صحیح یه درجه از احادیث هست که بهشون میگن حسن. این حدیث میگه اگر ما وقتی که اولا در حج بر تمام زنان واجبه که صورتشون رو نپوشانند، دستاشون هم تا آرنج نپوشانند. پیامبر فرمود زنان صورتشون رو نمی پوشانند و دستکش هم نمی پوشند. این در حج. اما ام المؤمنین عایشه میگه وقتی که ما با پیامبر میرفتیم حج، اگر مردم می اومدن، کسانی که سوار بودن می اومدن از کنار ما رد بشن دیگه، سریعتر میرفتن. وقتی که اونا نزدیک میشدن میگه ما حجابمون رو مینداختیم، صورتمون رو میپوشوندیم، وقتی اونا رد میشن دوباره برمیداشتیم. این حدیث گرچه حسنه اما بعضی از اهل علم این رو دلیل قرار ندادن، گفتن که نه، واجب هست که دست و صورت مکشوف باشه. اما برخی از اهل علم دیگه گفتن که نه، باید بپوشونه، اگه مخصوصا اگه این زن جوان باشه، زیبارو باشه و مورد توجه قرار بگیره، در نتیجه باید بپوشانه. به هر حال این مورد نظر بنده نیست. منظور این هست که باید حتما حجاب رو رعایت کنه، غیر از پوشاندن دست و صورت رو عرض میکنم. این که موی سرش، شونه‌هاش، لباسی که میپوشه نباید لباس تنگی باشه که برجستگی بدنش رو نمایان کنه. خیلی هستن که برای لباس تنگی میپوشن یا مانتو یا هر چیز دیگری که برجستگی بدنشون مشخصه. باید لباس فضفاض و گشادی رو بپوشن که راحت درش بتونن حرکت کنن، اعمال حجشون رو انجام بدن و در نتیجه یک اینکه لباس باید حتما به بدن نچسبه، دو اینکه شفاف نباشه، نازک نباشه که بدن نمایان بشه ازش. یا مسئله پاها رو باید حتما پوشان، جوراب رو باید بپوشن خانم‌ها، فقط دست و صورت رو نمی پوشن. و کوتاهی کردن در این موضوع بسیار کار نادرستی است. و اما یکی دیگه از اشتباهات رایجی که وجود داره این هست که باز در مورد خانم ها میگم، موضوع چیز هست، لباس خاص وجود نداره. بعضیا برای حج یه مانتوی سفید میخرن و مانتوی سفید میپوشن یا رنگ خاصی رو انتخاب میکنن برای حجشون. نه، این چنین چیزی وجود نداره. لباس
خانم ها همون لباس معمولی همیشگیه که دارن میپوشن، لباس معمولی که ساتر هست، پوشیده هست، حجاب درش هست، همه این اختصاصا نیازی به این نیست که شما لباس خاصی بپوشید و این خطا هست. یعنی در واقع اختصاص دادن لباسی برای زنان خطا هست. فقط مردا هستن که احرام میپوشن، اما خانم ها نیازی به لباس احرام ندارن. بعضی وقتا هم هست که شاید کسایی فکر کنن که لباسایی رو میپوشن که تشابه با لباس مردا داره، میرن حج، کت شلوار مثلا شبیه درسته دوختش کمی تغییر داره با مال مردا، ولی در نهایت لباس مرداست و از طرف دیگه قالب بدن رو نمایان میکنه. پوشیدن این لباس ها هم باز ممنوعه که تشبه بسیار موضوع خطرناکی است که بین زن و مرد وجود داره. از خطاهای دیگری که وجود داره، بعضی فکر میکنند که در وقتی که به میقات میرسید غسل کردن، بعد از اون برای مردا غسل میکنن، زنان در هتلاشون غسل میکنن، بعد از اینکه وارد میقات شدید 2 رکعت نماز سنت بخونید. بعضی این رو نمیخونند، سنت رو نمیخونند، یا اگر رسیدید نماز فرض بود، شما مثلا میرسید به میقات وقت نماز ظهره، در نماز ظهر اگر نماز ظهر رو خوندید، بعد نماز ظهر احرام رو بپوشید و دیگه نیازی به این نیست که 2 رکعت سنت هم بخونید. همون که بعد از، یعنی باید اتفاق احرام سنت بعد نماز اتفاق بیفته، پوشیدن احرام و نیت کردن حج یا عمره. حالا این نماز فرض باشه یا سنت باشه، اگه شما رسیدید نماز فرض بود تموم شد، نیازی به این نیست دیگه دوباره نماز دیگه بخونید. موضوع بعدی که وجود داره موضوع مشغول شدن به ذکر هست. باید به ذکر مشغول بشید بعد از احرام. شعار لبیک اللهم لبیک رو همیشه بگید، در طول مسافت راتون بگید تا میرسید به خانه خدا، لبیک هاتون رو بگید تا کعبه رو مشاهده میکنید. بعد از اون دیگه ذکرهای دیگر و دعاهای دیگر رو میخونید. بعضی فکر میکنن که این که 2 رکعت احرام واجبه، یعنی تصورشون این هست که میگه همه احرام رو که پوشید فکر میکنه 2 رکعت نماز واجبه بخونه. 2 رکعت نماز عرض کردم که واجب نیست، ولی سنت هست که بخونید، بعدش نیت حج بکنید. یا اینکه اگه نماز بعد از نماز فرض رو خوندید، کافیه بعد از این نماز این اتفاق بیفته و نیت حج بکنید، دیگه نیازی به این نیست که موضوع رو خیلی پیچیده کنید. خطای بعدی که وجود داره مشغول شدن این روزگار، از بلاهای این روزگاره مشغول شدن به فیلم و عکس. خیلی هستن با توجه به این گوشی‌های هوشمندی که وجود داره وقتشون همش در این حرم رفتن، یه عکسی از خودشون پشت سرشون کعبه است، یه عکسی از خودشون پشت سرشون فلان هست. ببینید خیلی خوب آدم عکس میگیره، از خودش عکس داشته باشه، حالا اشکال نداره در غیر وقت عبادت. حجتون که تموم شد برید عکس بگیرید، شما بعد از این که حج تموم شد عکس بگیرید، کنار کعبه بگیرید، داخل حرم بگیرید، اشکال نداره. ولی در وقتی که شما مشغول به عبادت هستید، شما لباس احرام تنتونه، وقتی که لباس احرام تنتون هست دارید طواف میکنی، میستی به خاطر اینکه یه عکس بگیری، این که شما نباید طوافتو قطع کنی، نباید ذهنت مشغول غیر از ذکر خدا و دعا بشه، شما لحظه ها رو نباید از دست بدید. به همین خاطر لازم هست که یا امکان داره در اون لحظه که میخوای عکس بگیری چند قدمی به جلو بری، چند قدمی به عقب بیای، چند قدمی بری جلو بدون نیت طواف، فقط به خاطر اینکه یک سوژه خوب گیرت بیاد و یه صحنه خوب رو عکس بگیری، یعنی در واقع طوافتو قطع کردی. این یکی از خطاهای رایج هست که شما وقتی که وقت عبادت هست رو دارید مشغول عکس گرفتن و عکاسی میشید. حالا من نمیگم همه جا ممنوعه، ولی جاهایی که محض عبادت هست این کارو نکنید، مخصوصا در وقت طوافتون که شما اولین طوافتون که طواف قدوم هست یا طواف واجبتون که طواف افاضه هست رو فرض رکن اون وقت رو مشغول بشید، بسیار خطرناک است و از خطاهای رایج هست که تأثیر روی عبادتتون داره. این یه نکته. حالا عکس میگیرید برای خودتون، عکس گرفتید برای خودتون، وقت عبادت این کارو نکنید،
در وقتی که شما طوافتون تموم شده، حجتون رو تموم کردید یا عمرتون رو تموم کردید، میاد عکس میگیرید، اشکال نداره. اما یک، مزاحم کسی نشید. 2، سر و صدا نکنید. 3، عکس گرفتن از دیگرانی که شاید توی عکس شما بیفتند امتناع کنید به شیوهی که زن نامحرمی کسی توش نباشه. موضوع بعدی این که این عکسی رو که دارید میگیرید با لباس احرامیه در حج میگیرید، مواظب نیتتون باشید. این رو میذارید توی مواقع تواصل اجتماعی، در فیسبوک و اینستاگرام و نمیدونم تلگرام و همه جا میذارید که مردم بدونن شما حج رفتید یا شما عمره رفتید. این کارتون اگه به قصد این هست مردم بدونن شما حج و عمره رفتید، تأثیر بسیار زیادی روی عبادتتون داره و اجرتون کم خواهد شد. پس مواظب باشید این که مردم را آگاه، مثل این کسی که داره نماز میخونه، حالا در داخل نمازش یا میگه به یکی عکسشو بگیرن، خودشو خاشع و خاضع و ذلیل نشون داده که تو عکس قشنگ باشه، بعد بندازه توی مواقع تواصل اجتماعی که مردم اونجا ببینن و بگن به به چقدر انسان با تقوایی است، چه انسان مخلصی است. این کار کردن شرعاً درست نیست. شما همونطوری که کسی میخواد بره هر کار دیگری که درش ریا وجود داشته باشه باطله و ریا شرک اصغره، یعنی شرک کوچیک ریاست، شرک بزرگ بت پرستیه و این نوعی از انواع شرک، یعنی تو داری برای غیر خدا داری کار رو انجام میدی. حالا فرق نمیکنه کسی که میره در خونه مردم یه صدقه‌ای بهش بده، یه کسی رو میذاره که میگه ازم فیلم بگیر وقتی که دارم این صدقه رو میدم، ازم فیلم بگیر تا این رو میدم مشخص بشه، بذارم توی مواقع تواصل اجتماعی مردم بدونن که من صدقه میدم. یا کسی دیگری از شخصیت‌های معروف میاد یه ماشین رو هول میده، گیر کردن، عده‌ای گیر کردن، خلاصه میره سراغشون، چرا کارتون لنگه؟ میگن نه ماشین روشن نمیشه، اینم هول میده و قبلا هم به یکی گفته که یا بیا از من فیلم بگیر، فیلم ازش بگی که من یک انسان مردمی هستم، بیاید رأی بدید، منو تایید کنید، فلان کنید، اعلان کنید. ببینید هر عبادتی، چه خدمت خلق باشه، چه عبادت برای خالق باشه، اگر به قصد ریاست خداوند ازتون نمیپذیره. پس مواظب باشید ریا رو شریک نکنید در عبادات، مردم رو شریک نکنید. به انتهای برنامه امروز هم رسیدم، تا برنامه دیگر هم شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.